سلام عرض می‌کنم، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی سریع بریم سراغ اخبار امروز و نکته‌ای که برای این روندی که یهویی الان تو اخبار NFP اتفاق افتاد میخوام بهتون بگم که خیلی جالبه. توی ویدیوی دیروز دو تا نکته بود که برای اخبار امروز به دردمون میخوره. یکی همون آنفینیش بیزنس هست، کارهای انجام نشده، و یکی هم اون دیلینگ رنج تایم فریم 1 ساعته طلا که من دیروز مشخصش کردم و گفتم دو تا سناریو من دارم برای این دیلینگ رنج که اگر بخواد بره پایینتر و اگر بخواد بره بالاتر باید بیاد به این 50% برسه. ویدیو قبل از این ویدیو رو توی یوتیوب اگر میبینید یا اگر توی تلگرام هستید ضررها رو قسمت قبلیشو از این ویدیو رو ببینید. و گفتم من دو تا سناریوی نزولی و صعودی دارم اینجاها بود و توقع دارم که هر کدوم بخواد اتفاق بیفته قیمت بیاد تا این 50% یا EQ این دیلینگ رنج ما برسه، ولی نرسید و برگشت بالا. از بالا سقف 1 ساعته رو برای ما شکست. این دیلینگ رنج 1 ساعته رو از بالا شکستش. این یکی دیگه از همون نمونه های آنفینیش بیزنسه، یعنی یه کاری رو انجام نشده میذارن. یعنی این محدوده قیمت باید میومد دیروز طبق روشی که این بازارها کار میکنه و این ساختارها شکل میگیرن. وقتی که اینجا شکست سعودی معتبر داشتیم، اینجا رو شکست و شکستش هم ولید بود یا معتبر بود، باید میومد توی ارزون فروشی و بعد از اینجا میرفت بالا. و اگر هم اشتباه کرده بودیم توی این تحلیل سعودی، باید میومد تو ارزون فروشی و اینجا از اینجا یه اتفاقاتی میافتاد و بعدش میومد برمیگشت پایین روی این کفی که اینجا ساختن، کف‌های برابر equal low. ولی این ارزون فروشی رو گذاشتن و رفتن از بالا شکستن. این کار همون آنفینیش بیزنسه، یعنی یه کاری رو این پایین ناتموم میذارن. یه سری مگه این ساختارها شکل نمیگیره برای اینکه سفارش بانک‌ها رو بردارن و به سود برسونن؟ خب وقتی که اینجا شکست سعودی داریم، سفارش‌ها توی ارزون فروشی پر میشه. نیومده توی ارزون فروشی که به خاطر اینکه نقدینگی بیشتری ایجاد کنن. خیلی‌ها که این شکست رو دیدن یا از اینجا که دیدن داره قیمت برمیگرده، شروع کردن به خرید کردن و استاپاشون رو این زیر یا زیر این لوهایی که اینجا وجود داره گذاشتن. و خیلی هم که از این پایین خرید کرده بودن، حالا با توجه به اون نظری که دارن، نقدینگیشون یا توی این مسیر بوده یا اگرم توی این مسیر بوده بعداً با این شکست آوردن گذاشتن استاپشون این پشت. شکست ایجاد شده دیگه و توقع داشتن از اینجا دوباره بره بالا، ولی اینجا اومده فیلیر سوینگ ایجاد کرده. از طرف دیگه ما توی آی سی تی که مایکل عزیزمون بهمون یاد داده، فهمیدیم که ما یه چیزی داریم به نام آنفینیش بیزنس، کارهای ناتموم. اینو مخصوصا میذارن بمونه برای روز بعدی که اخبار داریم و مخصوصا این کارها توی هفته هایی که اخبارهای مثل NFP، CPI و نرخ بهره رو داریم، FOMC، این کارا رو میکنن و میذارن برای موقعی که اخبار میاد بیاد جمعش کنه. و حالا تا همینجاش که فعلا اومده به EQ یا 50% این دیلینگ رنج ما رسیده، ولی خب سفارش ها اینجا هستش دیگه و حتی ممکن هم است که برگرده بیاد سراغ این کفای برابری که تو تایم روزانه ساخته شده. این از این. بریم سراغ استاپ های امروز که نکته های بسیار خوبی توش داره و خیلی دوست دارم، با اینکه خب انقدر استاپ های پشت سر هم هست، ولی در موردش توضیح بدم به خاطر این کاری که شروع کردم و چیزایی که دوست دارم بگم که توی این ضررها چجوری ما میتونیم ازش درس بگیریم. اولین استاپی که من خوردم اینجاست که این همون عکسیه که قبلتر گذاشتم و برمیگرده به این کندل که من اینجا رو باید مشخصش کنم. میشه اینجا. اگر پاز بزنید نگاه کنید دقیقاً این استاپا و حالا این ورم همه این استاپا جبران شده رفته و به خاطر همین بودش که حالا من دیگه در مورد سودان نمیخوام صحبت کنم، ولی به خاطر همین بودش که گفتم توی پستی که تو تلگرام گذاشتم با این همه ضرر بازم میشه سود بود. الان براتون توضیح میدم. وقتی که توی همچین روزی هستیم و سشن‌های قبل از اخبارهای شدید با تأثیر بالا هست که بهش میگیم های ایمپکت، ما یاد گرفتیم توی آی سی تی که اصلا اون موقع کار نکنیم بهتره، ولی برای کسایی که مثل من اسکلپ میکنن میشه معاملات کوتاه و خیلی سریع داشت که سریع ورود و خروج بکنیم و
حجم معاملاتمون هم باید بیاریم پایین تر، چون خیلی وقتا طبق چارچوب حرکت نمیکنه و خیلی اتفاقات ممکنه بیفته. خب اول از همه من اینو بگم، یه نکته خیلی مهمی هم توی تمرکز من توی این معاملات هستش که آخر ویدیو در موردش میگم که خیلی مهمه. ولی این پوزیشن هایی که من اینجا گرفتم، ببینید 1 2 تا 3 تا 4 تا، این 4 تا با همدیگه شده 2% و این پوزیشنی که من این طرف گرفتم 4% به من سود داده. اینجا وارد شدم و ببینید نقطه ورود و تازه این اوردرم بود، یعنی یه اوردر گذاشته بودم و حالا استاپم این بالا بود و تیپی من پایینتر از این لویی که اینجا هست که الان میریم با هم میبینیم که میشه اینجا، یه لو پایینتر بود، یه مقدار پایینتر که حالا روی 4% سود گذاشته بودم و حالا اینجا همین 2% که ضرر کردم جبران شد، یه 2% دیگه هم شیرینی داد بهم. خلاصه نکته مهم این چیزاییه که دارم میگم، اگرم توی این روزایی که میخواد همچین اخبارایی بیاد میخوایم کار بکنیم، باید حجممون رو بیاریم پایینتر. یعنی این 4 تا پوزیشنی که من گرفتم هر کدوم استاپش با توجه به اون حجمی که وارد شدم 0.5% ریسک بوده واسه من. من معمولا حساب پوزیشنایی که میگیرم 1% ریسکام، ولی خب برای همچین روزی 0.5%. خب بریم ببینیم که اینجا چه اشتباهاتی من کردم و چجوری میشه اینا رو برطرف کرد تو دفعه‌های دیگه. خب من عکس رو میزنم بره، اینجا رو یه بررسی با هم بکنیم. اینجا طبق بررسی که من داشتم میکردم دیدم اینجا اوردر فلوی ما توی این دوره زمانی توی تایم فریم 1 دقیقه سعودیه و نزولیه ببخشید و داره به سمت پایین حرکت میکنه. حالا تارگت هایی هم پایینتر واسه خودم مشخص کردم. توی این محدوده معاملاتی که داشتم بررسی میکردم اینجا یه فیر ولیو گپ پیدا کردم که مثل همیشه قیمت باید بیاد برگرده توی این فیر ولیو گپ، مخصوصا تو قسمتیش که میفته توی پریمیوم و از اونجا حرکت کنه به سمت پایین. دوباره عین اتفاقی که دیروز تو ویدیو قبلی هم توضیح دادم افتاد. این اتفاق بود که قیمت اومد بالا ولی توی گرون فروشی وارد نشد و اگر توجه بکنیم اینجا یه دونه کندل هم داریم که این کندل رو حالا به صورت میتیگیشن بلاک میتونیم در نظرش بگیریم و من داشتم تحلیل میکردم که خب اینجا اومده یه تفکر سعودی پیش یه سری از تریدرهای تازه کار یا هر چیزی که هست ایجاد کرده و حالا اومده شکسته. الان این میتیگیشن بلاک میتونه قیمت رو نگه داره، مخصوصا این که دیدم اومد به 1/4 پایینی این میتیگیشن بلاک هم خورد و انگار هی اینجا داره ریجکت میشه، اینجا دارن انگار سفارش پر میکنن و اینجا یه اوردر بلاک پیدا کردم که این کندل بعدی اومد شکستش، بعدی رفت بدنش تا سی اوردر بلاک رفت بالا، دوباره اومد اینم تایید شد و من اینجایی که الان چارت اومد بهتون نشون میدم اینجا اقدام کردم به ورود به معامله و اینجا اگر توی این عکس هم ببینیم روی این کندل جاییه که من وارد شدم و استاپ هم گذاشتم این پشت و تحلیلی که داشتم میکردم اینه که فعلا اینو گذاشتم بمونه تا بعداً بیاد پایینتر کجا بیاد باز با هم بررسی داشته باشیم. پایینتر بیاد مثلا اینجا رو جمع بکنه و بعدش برگرده بیاد تو اون گپه، در حالی که وقتی این کار رو انجام میده تفکر سعودی هم برای بقیه تریدرها ایجاد بکنه و NFP هم که هنوز داره میره پایین بیاد این زیرو بزنه و بعدش یه دفعه برگرده بالا توی این فیر ولیو گپ. عین همون اتفاقی که دیروز هم توی ویدیو قبلی دیدیم و افتاده بود، ولی خب این دفعه همچین اتفاقی نیفتاد و قیمت برگشت اومد بالا. اینجا با اسپرد استاپ منو زد. این از این اینجا اومد استاپ من روی این کندل خورد. بعد از این من گفتم که خب این الان میخواد بیاد دوباره توی این فیر ولیو ما و این اکثر من بذارم اینجا که معلوم باشه. گفتم الان دیگه نمیخواد بره فعلا پایین، میخواد بره توی فیر ولیو و برگرده بعدش بیاد پایین. خلاصه اینجا دیدم قیمت گیر کرده و اینا، گفتم بذار من همینجا وارد بشم. عجله کردم که یه وقت دستم در نره. من گفتم یا
این با اسپرد استاپ منو زده یا اینکه میخواد بیاد تو این فر ولیوه. یه کاری هم داشتم انجام میدادم که آخر ویدیو توضیح میدم که تمرکز منو از بین برده بود. من گفتم این چه بخواد بیاد این فر ولیو رو ببینه، چه بخواد از همینجا بریزه، بالاخره من همینجا وارد میشم. ببینید کندل بعدی که استاپ منو زد، روی این کندل من وارد شدم دوباره، اینجا میشه و استاپمو گذاشتم بالای این فر ولیو. ببینید اومده اینجا استاپ منو زده، این کندل میشه این که اینجا اومده استاپ منو زده و بعدش میره پایین. اینجا اندازه 1% هم، چون این از اینجا تا اینجا میشه 0.5%، از اینجا تا اینجا هم میشه 0.5%، یعنی TPA 1:1 رو به من داده بود، ریسک بریوارد 1 رو من گرفته بودم ولی نبستم، به خاطر اینکه اینجا یه دونه سوینگ لو داشتیم که میدونستم قیمت میخواد بیاد زیر این و به خاطر همین نگرش داشتم. البته که تمرکزم هم کم بود و بعد برگشت استاپ منو زد و وقتی که این اتفاق افتاد اینجا دیلینگ رنج ما شکسته شده و من این دیلینگ رنج رو دوباره در نظر گرفتم. از اینجا هم که اصلاح داده اومده بالا و بعد شکسته، با بدنه شکسته، بعدی هم تاییدش کرده. یه بدنهای بزرگی هم داره که من متقاعد شدم که این شکسته معتبره و بعدش که اینجوری برگشت بالا، من این اکثرم بیارم، بعدش که برگشت بالا من گفتم خب اینجا مارکت شیفت زده، فعلا این پایین رو کار ندارم، میخوام برگردم بالا. اینجا هم دوباره اگر یه دیلینگ رنجی بخوایم در نظر بگیریم، اینجا هم دوباره همون بحث آن فینیش بیزنس رو داشتم بهش دقت میکردم و گفتم اینجا قیمت توی گرون فروشی نیومده، میخواد بیاد بالا توی گرون فروشی. ببینید چقدر جذاب و چقدر قشنگ داره اتفاق میفته. اینجا هم دوباره عین همون اتفاقی که اول ویدیو گفتم توی 1 ساعته اینجا هم افتاده. این تیکر رو گذاشتن برای بعد، ولی من اون موقع چون تمرکز نداشتم اینو حواسم بهش نبود، من داشتم با موبایلم بررسی میکردم و ببینید قشنگ اومده تا وسط گرون فروشی و وسط پریمیوم اومده، توی OTE اومده و بعدش راه افتاده اومده پایین و گفتم خب این مارکت شیفت زده، این داره میاد بالا سراغ این بالاها و شروع کردم تفکر صعودی داشتن. اینجا که برگشت پایین، داشت میومد پایین، من اینجا خرید کردم و استاپمو گذاشتم این پشت. بزنید اونجایی که پوزیشنم بسته شده رو علامت بزنم، روی این کندل است، میشه اینجا. من پوزیشنمو اینجا ازش خارج شدم ولی استاپم این زیر بود. اینجا بذارید من پیداش بکنم، یه ذره خودم هم گیج شدم. اینجا مارکت شیفت رو زد، بعدش برگشت پایین، من اینجا وارد شدم. آره استاپم این پشت بود. یه سوینگ لو قبلی رو انتخاب کردم، گفتم چون این دیگه داشته می اومده پایین و بعدش مارکت شیفت زده دیگه تا ارزون فروشی بر نمیگرده پایین، میره بالا. استاپم گذاشتم زیر همین سوینگ لو قبلی. قیمت اومد یکم پایین‌تر و بعدش شکست به سمت بالا، بعد راه افتاد اینجا دوباره یه ساختاری ایجاد کرد که برگرده پایین. من استاپم این پشت بود و بعد از این شکست استاپم آوردم اینجا، یعنی اون 0.5% که ریسک کرده بودم اینجا تقریبا نصف شد، یعنی شد 25 صدم، حتی 0.5% هم نبود. و اینجا که دیدم دیگه قوی اومد پایین، یه اوردر بلاکی ساخت، بعدی هم داره میاد پایین، اینجا بستم پوزیشنمو و بعدش راه افتاد رفت بالا. حالا من تارگتم این سقف بود، اینجا فر ولیو داریم، اوردر بلاک داریم. تو این قسمت یه دونه اوردر بلاک 1 ساعته داشتیم که اگه دوست دارید بیشتر بدونید میتونید بررسیش کنید. ساعت 3:30 تقریبا 3:37 سوم جولای همین امروز و این تارگت ها رو برای خودم داشتم، ولی اینجا به خاطر عدم تمرکز ترسیدم و بستمش. اگر همینجا میذاشتم استاپم بمونه و روی این طرز فکری که داشتم میموندم، 0.5% ریسک کرده بودم، اینجا حداقل 1% سود میکردم. ولی خب اینجا به خاطر حواس پرتی زود بستمش و از پوزیشن خارج شدم و دقیقا ببینید بعدش که بستم کندل بعدی اومده یکم پایینتر و بعدش رفته اونجایی که من تو فکرم بود و اینجا این استاپا رو من خوردم. خلاصه
اینا تو حساب واقعی بود. این استاپایی که امروز داریم میبینید تو حساب واقعی اتفاق افتاده. و چون فکر میکردم که اشتباه کردم، یه دونه دیگه هم مونده. چون فکر میکردم که اشتباه کردم، همین جایی که از پوزیشنم خارج شدم یه دونه سل زدم و این گپی که اینجا وجود داره که آخرین گپی بوده که رفته، اون سقف قبلی رو هم اینجا الان 4 تا میبینیم زده، استاپمو گذاشتم بالای این و گفتم خب من اشتباه میکردم، این مارکت شیفت فیک بوده و من اشتباه کردم، حالا اومده این بالا رو زده، حالا میخواد برگرده بیاد پایین. اینجا هم داره یه ساختاری میسازه که برگرده و اومد اینجا استاپ منو زد، یعنی استاپ من اینجا خورد. استاپم تازه زیر این فیر ولیو بوده دیگه، بدتر، یعنی گناهش چند برابر بیشتر و استاپم اینجا خورد. حالا طبق تحلیلایی که داشتم دوباره یه پوزیشن دیگه اینور گرفتم که اوردر میگم گذاشته بودم و حالا اینا جبران شد. ولی در کل من واقعا فدای همه تریدرهایی بشم که توی این شرایط توی ایران دارن با این محدودیت‌ها و فشارها و تمام این مسائل کار میکنن و همینجوری مثل منی که توی این قسمت درگیر بودم دارن تلاش میکنن و زحمت میکشن، با تمام فشارهایی که توی این زندگی توی این خراب شده وجود داره دارن زحمت میکشن و تو این لحظه ها مثل من اینجوری گرفتار میشن و این ضررها رو میکنن و شاید خیلی سرمایه های مهمی از زندگیشون باشه که تو این لحظه ها از دستشون میره و تمام کاری که من دارم انجام میدم حتی با این ضررها که شاید اولین بار باشه تو کل دنیا کسی داره این کار انجام میده، بی منت و رایگان، فقط به خاطر همین زحماتیه که من و شما داریم میکشیم. واسه خود منم اینا درس داره وقتی بیشتر در موردش صحبت میکنم و برنامه ریزی میکنم که بیام اینا رو نشون بدم، چون من هیچ چیزی رو به هیچ کس نمیخوام ثابت کنم، من کار خودم رو دارم و زندگی خودم رو. اینا فقط برای اینه که بتونم کمکی کرده باشم به خاطر این شرایط و این زحماتی که شما خواهرها و برادرای من، دوستای عزیز من داریم میکشید و میخوام توی اینا شما بفهمید راز کارتون کجاست، مشکل کارتون کجاست. و این وسطا وقتی که اینجوری من درگیر میشم دلم واسه تمام تریدرهایی که تو ایران هستن میسوزه که اینجوری مثل من درگیر میشن. البته من توی باشگاه بودم اون موقع و داشتم با موبایل این کارا رو انجام میدادم و به خاطر همین تمرکز نداشتم. ولی خیلی از ماها هستیم، من نوعی خیلی ها هستیم که داریم همین کار رو با تمرکز انجام میدیم و این موقع درگیر میشیم، این بازار داره ما رو انگار جادو میکنه و ناچاریم اوورترید کنیم، ضررامون رو جبران کنیم و هزار تا بلا سر این سرمایه عزیزمون که اینقدر واسمون مهمه میاریم. و وقتی شما این چیزها رو نگاه میکنید متوجه میشید شاید یه دفعه یه چراغی تو ذهن یه نفر از شما روشن بشه و بگه من مشکل کارم اینجاست. اگر من توی تایم فریم 5 دقیقه یه لحظه احساساتی شدم، همه چی داشت میریخت به هم. اگر من تو تایم فریم 5 دقیقه اون لحظه به هر دلیلی که تمرکز نداشتم، مهم نیست، به هر نحوی که شده حواسم به دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه من بود که اینجاست که اصلاح داده و بعد شکست معتبر ایجاد کرده، این دیلینگ رنج رو اگر داشتم، اگر بریم حالا اینجا اومدیم تایم فریم 5 دقیقه، اینو من بنفشش کنم، بریم تایم فریم 1 دقیقه. اگر من حواسم به دیلینگ رنج 5 دقیقه بود هیچ وقت انقدر درگیر نمی شدم. ببینید این دیلینگ رنج 5 دقیقه رو اگر من حواسم بهش بود که اینجا قیمت برگشته، فقط از همین پایین که داشتیم با هم کار میکردیم اومده فقط تا اوتی اومده خورده به این اوردر بلاک 5 دقیقه و از اینجا راه افتاده اومده پایین و چقدر قشنگ و سریع و قوی ریخته اومده پایین. من اینجا دیگه از اون پوزیشنی که اینجا وارد شده بودم، ببینید اینجا باز روی این گپه اوردر من بود که بعدش اومدم این پایینا اینجا بود فکر کنم خارج شد. فقط همین اوردر بلاک و OTE رو تو تایم فریم 5 دقیقه داشتم، همون پوزیشنی که اینجا گرفتم اینجا نمی بستمش، همون سلی که اینجا گرفتم استاپم اینجا بود، ببینید هم اون سله رو نمی گرفتم، این سل آخر که اینجا استاپ خوردم رو نمی گرفتم
هم این پوزیشنی که اینجا گرفتم 1% بهم سود میداد، تیپی 2-3 بهم میداد، هم بعدش که از اینجا برگشت پایین من میدونستم اومده تو گرون فروشی 5 دقیقه، حالا میخواد برگرده حداقل تا این کفایی که این پایین مشخص کردم که این اومد این کف رو نزد رفت بالا، اینا رو بزنه و میتونستم سوارشم رو قیمت و این سودایی که اینجا گرفتم هم با این با هم دیگه جمع کنم. این دو ستایی هم که این ور ضرر کردم شاید اصلا پیش نمی اومد، فقط همین یه دونه‌ای که این اول اینجا وارد شده بودم اینجا با اسپرد خورد، همینو شاید فقط میخوردم یا همون دوتای اول رو مثلا میخوردم. در نهایت خیلی شرایطم بهتر بود، همین الانم خیلی خوبه، ولی شما شاید نتونید بعد از اینکه چند تا ضرر دادید جبران کنید ضررتون رو. شاید اینا رو دارم میگم برای اینکه طرز فکرها کنترل شده باشه و جهت‌دار باشه، بتونید مشکلات خودتون هم پیدا کنید. به درد خودم هم میخوره، فقط به خاطر شما نیست. الکی بعضی آخه میان یه حرفایی میزنن، حالا ولش کن. اینجوریه و اگر من اینجوری درگیر نمی شدم، فقط همین دیرین رنج 5 دقیقه رو کشیده بودم و حواسم بهش بود و همینایی که گفتم و حواسم بود و در نظر می گرفتم و از همه مهمتر تمرکز کافی داشتم توی باشگاه نبودم، هیچ این ضررایی که کردم حداقل نصف می شد و اون روند برگشتی هم که سود کردم اونجا 4%، اونم به این سودی که از این ور گرفته بودم اضافه می شد و در کل خیلی راحت تر کار کرده بودم و تعداد کمتری معامله می کردم و تو ریسک قرار می گرفت سرمایه‌ام. این چیزیه که من میخوام از من داشته باشید و امیدوارم به دردتون بخوره. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.